سلام دوستان عزیز، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز هم تو این ترفند فوق‌العاده قراره بهتون یاد بدیم که چطوری خیلی راحت و آسون تو 3 سوت برای عکساتون سایه درست کنید. پس اگر از این ترفند خوشتون اومده حتما ادامه ویدیو رو ببینید. ما اینجا سوژه رو از بک‌گراند جدا کردیم. برای اینکه بتونید سایه ایجاد بکنید شما باید سوژه رو از بک‌گراند جدا بکنید. برای جدا کردن سوژه از بک‌گراند ما قبلا ویدیو ساختیم که این بالا براتون لینکش رو میذارم. بعد از اینکه این کار رو انجام دادید کلید کنترل رو نگه دارید، روی سامنیل لایه کلیک بکنید تا دور سوژه به اصطلاح سلکت بشه. از این قسمت یک لایه جدید ایجاد بکنید، کلید آلت و بک اسپیس رو بزنید تا به این شکل در بیاد. اوپاسیتیش رو کم بکنید و روی هلوش 30% قرار بدید و بیاریدش این پایین، اینجا قرارش بدید. از منوی ادیت گزینه پرسپکتیو وارپ رو انتخاب کنید. محدوده سوژه‌تون رو به این شکل انتخاب کنید. بعد از این قسمت گزینه وارپ رو انتخاب کنید و به این صورت سایه رو ایجاد کنید. به این شکل سایه رو برای تصویرتون بسازید. و این گزینه رو بزنید تا بره تصویر بشینید. کنترل دی رو بزنید. از منوی فیلتر بله و گاسیان بله رو انتخاب کنید و مقداری بهش بلر بدید و از این قسمت هم اوپاسیتیش رو کم و زیاد بکنید. همچنین شما میتونید از هر کدوم از این بلرها استفاده بکنید که من گاسیان بلر رو بهتون پیشنهاد میدم. این هم از نتیجه نهایی کار و سایه که برای سوژمون ایجاد کردیم که امیدوارم از اون لذت برده باشید. اگه ویدیو رو دوست داشتی کانال ما رو حتما سابسکرایب بکن، ویدیو رو لایک بکن و تو کامنت ها برامون نظرت رو بگو. ممنونم از نگاهتون.